اینجا اورشلیم رادیو پیام اسرائیل. در یک فیلم تبلیغاتی که انتشار دادند، علی خامنه‌ای میگوید که او فرد فرد ملت ایران را دوست دارد. اگر راست میگوید، چرا این همه وطن دوستان ایرانی را به چوبه دار آویختند و چرا پول یتیمان، فقیران و گرسنگان ایرانی را به سازمانهای ترور هدیه کردند؟ چگونه است که به دستور قاسم سلیمانی 500 میلیون دلار به حزب الله برای بازسازی خانه‌های ویران شده پول داد و کرایه خانه یک ساله 200 هزار شیعه لبنانی را تأمین کرد و 22 میلیون دلار هم به حماس بخشید؟ این پول ملت ایران بود که جنایتکاری مانند قاسم سلیمانی به دستور خامنه‌ای این چنین به باد داد و حالا حسن روحانی از او به عنوان قهرمان ملی ایران نام می‌برد. امروز چهارشنبه دهم دی ماه 1399 خورشیدی، 30 دسامبر سال 2020 میلادی و 15 ماه تبت از سال 5781 ابریست. فشرده شماری از مهمترین خبرهای روز را با آگاهی شما میرسانیم. با آغاز مرحله آزمایش بالینی واکسنی که آن را بومی خواندند، حکومت اسلامی ایران جشن گرفته و تبلیغات گسترده‌ای در مورد توانایی‌های خود به راه انداخته است. روزنامه کیهان تهران نوشت که با این واکسن رژیم ایران در رقابت با آمریکا آن کشور را 3-0 شکست داده است. ولی پزشکان در ایران میگویند که این واکسن فقط به مرحله آزمایش بالینی رسیده و تا تکمیل آن دست کم 3 مرحله آزمایش باید انجام گیرد. آنها میگویند حکومت چنین القا میکند که تزریق همگانی واکسن آغاز شده است و این در حالی که واکسن فقط به مرحله رسیده که تا پایان آن 9 ماه زمان نیاز دارد و تا آن موقع نیز اطمینانی وجود ندارد که این واکسن قابل استفاده باشد. بریتانیا برای 3 نوع واکسن که ساخت دانشگاه آکسفورد است مجوز صادر کرد و به این ترتیب ساخت 3 نوع واکسن قابل اعتماد در غرب آغاز می شود. حکومت ایران اعلام کرد که 1 میلیون واحد واکسن از چین وارد می کند. در اسرائیل تزریق واکسن با نظم و ترتیب و به سرعتی فزاینده پیش می رود و تا کنون 500,000 نفر واکسینه شدند و تا 2 ماه دیگر به 2 میلیون نفر می رسد و از آن هنگام واکسیناسیون همه جمعیت آغاز می گردد. مواضع نظامی سوریه در نزدیکی دمشق یک بار دیگر هدف حمله قرار گرفت و دولت سوریه آن را به اسرائیل نسبت داد. همزمان اعلام شد که ارتش اسرائیل به یک رزمایش 2 روزه در بلندی‌های گولان دست زده که شامگاه امروز پایان می‌یابد. آگاهان نظامی این مانور را با تهدیدهای جنگی رژیم ایران نسبت به اسرائیل در مورد هلاکت محسن فخری‌زاده در ارتباط می‌دانند و وزیر پیشین اطلاعات در حکومت ادعا کرد که عاملین قتل فخری‌زاده 2 ماه پیش از آن سوء قصد ایران را ترک گفته بودند. حسن روحانی امروز به قالیباف تعهد داد که برای تامین کسری بودجه به چاپ اسکناس دست نزند و موجب افزایش بیش از این نرخ تورم نگردد. او وعده کرد که کمبود بودجه را از ملت قرض خواهد گرفت، ولی بعید است که پسندازی برای مردم باقی مانده باشد و کسی اعتماد کند به خریداری اوراق قرضه حکومت بپردازد. سازمان‌های حقوق بشر همچنان به اعتراض نسبت به جنایاتی که رژیم مرتکب می‌گردد ادامه می‌دهند. مشروح این خبرها و گزارش‌های بیشتری را در رابطه با ایران، اسرائیل و امور دیگری که به این دو کشور مربوط می‌شود در این مجموعه خبری 1 ساعته به آگاهی شما می‌رسانیم. تیم خبری امروز ما شامل خانم لیلی بنایان، آقایان مرتضی لطفی و دکتر عبدالله قرگزلو می‌باشند. مانند همیشه موسیقی ایرانی نیز خواهیم داشت. به این برنامه خوش آمد.
چهارشنبه همگان سرشار از پویایی و تندرستی و شادی و آرامش باشد. همراه با همکارانم این مجموعه خبری را به شما تقدیم می‌کنیم. مقامات نظامی اسرائیل هنوز واکنشی نسبت به اطلاعیه دولت سوریه بیان نداشتند که در آن گفته شد که مواضع نظامی در آن کشور دوباره توسط نیروهای هوایی اسرائیل مورد حمله قرار گرفته است. خبرگزاری رسمی سوریه بامداد امروز ضمن انتشار خبر درباره این حمله اعلام داشت که در جریان آن یک سرباز کشته شده و 3 تن دیگر زخمی گردیدند. در بیانیه ارتش سوریه گفته شده که هدف حمله اسرائیلی نابود کردن سامانه ضد هوایی ارتش سوریه در نزدیکی دمشق بوده است. در بیانیه تایید شده که در جریان حمله خساراتی وارد گردیده ولی درباره جزئیات آن خبری انتشار نیافته است. ارتش سوریه ارزیابی کرد که این حملات موشکی از خاک اسرائیل و یا توسط نیروی هوایی اسرائیل انجام گردیده و طبق معمول ادعا کرد که پدافند ضد هوایی سوریه توانسته از اکثر موشک‌ها را در هوا شکار کرده و متلاشی سازد. در گزارش‌های اخیر آمده بود که رژیم ایران می‌کوشد سامانه‌های پدافندی پیشرفته ای را در خاک سوریه مستقر سازد و احتمال می‌رود که هدف حمله نیز نابود کردن همین سامانه‌ها باشد تا رژیم ایران نتواند در حمایت از این سامانه‌ها اسرائیل را هدف حمله موشکی قرار دهد و یا آزادی عمل نیروی هوایی اسرائیل در آسمان سوریه را مختل سازد. این احتمال مطرح بوده و هست که رژیم ایران بکوشد در سال مرگ قاسم سلیمانی و یا در انتقام جویی نسبت به هلاکت محسن فخری‌زاده که رژیم او را دانشمند اتمی معرفی کرده بود به عملیات تعرضی علیه اسرائیل دست بزند. سازمان دیدبان حقوق بشر سوریه در گزارشی اعلام کرد که در جریان حمله سپیددم امروز علاوه بر شبکه پدافندی ارتش سوریه شماری از مواضع متعلق به حزب الله لبنان نیز مورد حمله قرار گرفته است، ولی منابع دولتی سوریه نسبت به این گزارش واکنشی نشان نداده اند. اسرائیل به دنبال تهدیدهای اخیر رژیم ایران و حتی سخنان حسن روحانی که گفته بود انتقام خون محسن فخری‌زاده را از اسرائیل می‌گیرند، به یک رشته اقدامات احتیاطی ادامه می‌دهد. امروز فاش شد که ارتش اسرائیل روز گذشته یک رزمایش جدید را در بلندی‌های گولان و در نزدیکی مرز سوریه انجام داد که منطقه وسیعی را در بر می‌گرفت. در جریان این رزمایش که قرار است امروز به پایان برسد، جاده‌های غیر نظامی چندین بار بسته شد و رفت و آمد شهروندان متوقف گردید. ارتش اسرائیل ادعا می‌کند که این مانور از ماه‌ها پیش طراحی شده بود، ولی آگاهان می‌گویند که احتمال دارد با تهدیدات حکومت ایران در مورد فخری‌زاده ارتباط داشته باشد. یکی از احتمالات آن است که رژیم ایران بخواهد از خاک سوریه به تعرض انتقام‌جویانه علیه اسرائیل دست بزند. بنابر یک نظرسنجی سالانه، پرزیدنت دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا عنوان تحسین شده ترین مرد در آمریکا را از آن خود کرد. به نوشته نشریه هیل، باراک اوباما رئیس جمهوری پیشین آمریکا طی 12 سال گذشته هر سال این عنوان را کسب کرده بود. نتیجه نظرسنجی گالوپ، پرزیدنت ترامپ با اختلاف 3% با رئیس جمهوری سابق آمریکا این عنوان را کسب کرد. 18% پاسخ دهندگان به این نظرسنجی پرزیدنت ترامپ را تحسین شده ترین مرد نامیدند و 15% دیگر نیز باراک اوباما را شایسته این عنوان دانستند. این در حالی است که 6% پاسخ دهندگان جو بایدن رئیس جمهوری منتخب آمریکا، 3% آنتونی فاوچی رئیس انستیتوی ملی آلرژی و بیماری های عفونی و 2% نیز پاپ فرانسیس رهبر کاتولیک های جهان را شایسته کسب این عنوان دانستند. ایلان ماسک مدیر عامل تسلا، بیل گیتس بنیانگذار مایکروسافت و دالائی لاما رهبر دینی بودایان نیز از دیگر اسامی مطرح بودند.
زد و نقیزگویی های مقامات رژیم ایران در مورد شیوه به هلاکت رسیدن محسن فخریزاده، سرپرست تهیه تجهیزات برای برنامه های اتمی رژیم، همچنان ادامه دارد. در حالی که برخی مقامات رژیم ادعا کردند که تیراندازی به سوی فخریزاده که منجر به هلاکت او شد با اسلحه خودکار صورت گرفته و دست آدمی در آن دخالت نداشته، اکنون آخوند حیدر مصلحی وزیر پیشین اطلاعات در حکومت اسلامی ادعا می کند که عاملان این سوء قصد توانستند به آسانی از ایران بگریزند. ادعای رژیم در مورد آن که دست انسانی در اجرای این قتل دخالتی نداشته با تمسخر روبرو شد، زیرا حتی اگر سلاح‌های خودکار از طریق فرمان از ماهواره به تیراندازی پرداختند، فرد یا افرادی در ایران بودند که وانتبار حامل الوار را که ظاهراً تیربارها در زیر آن نصب شده بود به محل بردند و در کنار جاده قرار دادند تا هنگام عبور اتومبیل فخریزاده به سوی آن شلیک کنند. همچنین تردیدی نیست که افرادی از هنگام خروج و حرکت اتومبیل فخریزاده و رسیدن آن به نقطه سوء قصد مسیر او را رصد می‌کردند و به اتاق فرمان اطلاع دادند. اکنون حیدر مصلحی که ممکن است منابع اطلاعاتی خود در وزارت اطلاعات را همچنان حفظ کرده می‌گوید که عاملان این سوء قصد موفقیت‌آمیز توانستند از ایران بگریزند. وزارت اطلاعات هفته پیش اعلام کرده بود که چند تن در این رابطه بازداشت شدند، ولی گفته شد که همه آنها پس از کوتاه مدتی آزاد گردیدند. آخوند مصلحی که به مناسبت سالمرگ قاسم سلیمانی سخنرانی می‌کرد، از جمله گفت که طراح و عامل اجرای قتل فخریزاده 2 ماه پیش از این رویداد از ایران خارج شده بود. معلوم نیست اگر این ادعا درست باشد و قرار دادن وانتبار در کنار جاده توسط آن فرد صورت گرفته، چگونه ممکن است که ماموران پلیس و ترافیک مدت 2 ماه بررسی نکردند که این خودرو چرا برای چنین مدت طولانی در آن مکان توقف کرده است. مصلحی نیز ادعا کرد که قتل فخریزاده توسط اسرائیل طراحی و اجرا شده است. وزیر پیشین اطلاعات ادعا کرد این واقعیت که کشورهای دیگر لازم می‌دانند افرادی مانند قاسم سلیمانی و محسن فخریزاده را ترور کنند، نشان آن است که قدرت شگرف انقلاب اسلامی ایران آنها را سخت به هراس انداخته است. ارزیابی شده بود که این 2 قتل که بی تردید با همکاری عناصر پرنفوذی در داخل رژیم انجام شده، نشان می دهد که تا چه حد حکومت کنونی در ایران ضعیف و آسیب پذیر است. مایک پامپئو وزیر خارجه آمریکا با تأکید بر اینکه ایالات متحده در دوران پرزیدنت ترامپ برای مقابله با فعالیت‌های بی‌ثبات کننده و گسترش تروریسم توسط رژیم ایران تحریم‌ها را برگردان، می‌گوید که آمریکا گروگان اخاذی هسته‌ای رژیم ایران نخواهد شد. مایک پامپئو در توییتر خود نوشت: رژیم ایران به بی‌ثباتی و تروریسم دامن زده و آمریکا و متحدان ما را تهدید کرده است. وزیر خارجه آمریکا در ادامه نوشت: دولت دونالد ترامپ وضعیت موجود را نپذیرفت، تحریم ها را بازگردان و یک کارزار فشار حداکثری را آغاز کرد. مایک پامپئو در پایان تاکید کرد: آمریکا گروگان اخاذی هسته‌ای نمی‌شود. جمله آمریکا گروگان اخاذی هسته‌ای نمی‌شود که آقای پامپئو مورد تاکید قرار داده، بیش از 2 سال پیش توسط پرزیدنت ترامپ در زمان اعلام خروج از توافق هسته‌ای ایران اعلام شد. رئیس جمهوری آمریکا 8 می 2018 رسماً اعلام کرد که ایالات متحده از توافق جامع هسته‌ای سال 2015 قدرت‌های جهانی با ایران خارج می‌شود و تحریم‌های آمریکا علیه ایران بار دیگر اجرا خواهند شد. در 2 سال گذشته ایالات متحده کارزار فشار حداکثری علیه فعالیت‌های بی‌ثبات کننده جمهوری اسلامی را راه انداخت. آمریکا می‌گوید هدف این کارزار
کاهش درآمد ایران برای حمایت از گروه‌های تروریستی منطقه و همچنین ملزم کردن جمهوری اسلامی برای رعایت قواعد بین المللی و رفتار به عنوان یک کشور عادی است. در ایران ابراز نگرانی می شود که ماجرای ساخت واکسن ضد کرونا به یک مصیبت ملی مبدل گردد. این نگرانی در پیام‌های متعددی در شبکه‌های اجتماعی بازتاب یافته و امروز چهارشنبه حتی در مقاله‌های اساسی برخی روزنامه‌های تهران بازتاب یافته است. شماری از روزنامه‌های وابسته به رژیم در صفحات اول امروز خود آغاز آزمایش بالونی آنچه را که واکسن ایرانی می‌نامند جشن گرفته و آن را بزرگترین پیروزی رژیم معرفی کردند. روزنامه کیهان تهران چنان در این اغراق‌گویی پیش رفت که ادعا کرد در این صحنه رقابت ایران ایالات متحده را با نتیجه 3-0 شکست داده است. این ادعای نکوهیده در حالی عنوان می شود که واکسن فایزر ساخت آمریکا از چندین هفته پیش به بازار آمده و میلیون ها واحد از آن در چندین کشور جهان تزریق شده و این در حالی که واکسن ایرانی در حال حاضر فقط به مرحله آزمایش انسانی اولیه رسیده که دارای 2 مرحله دیگر نیز هست که جمعاً 9 ماه وقت نیاز دارد و هنوز هیچ اطمینانی نیست که نتایج آزمایش ها مثبت باشد و مراجع علمی آن را مورد تایید قرار دهند. داروسازان ایرانی در نامه سرگشاده‌ای گفتند که ایران فاقد تجهیزات علمی لازم برای ساخت واکسن می باشد و آزمایش آن هم نمی تواند مورد اعتماد قرار گیرد. از پیام هایی که در شبکه های اجتماعی انتشار یافته چنین برمی آید که بسیاری از ایرانیان نگران آن هستند که این واکسن بیان که اطمینان حاصل گردد که بی خطر است به بازار آید و جان هزاران نفر ایرانی را به خطر اندازد. آنچه این نگرانی را شدت می بخشد این واقعیت است که ساخت واکسن توسط نهادی وابسته به بیت رهبری و علی خامنه ای در مراحل آزمایشی قرار دارد و حتی اگر با شکست روبرو گردد کمتر کسی از مقامات بهداشتی و حکومتی جرأت خواهد کرد بگوید که واکسن خطرناک است و باید استفاده از آن ممنوع گردد. نهادهای وابسته به سپاه پاسداران واکسنی را که فقط به مرحله آزمایش بالینی رسیده به اسم قاسم سلیمانی و گاهی محسن فخریزاده نامگذاری کردند و آن را معجزه قرن می نامند و از این رو ابراز نگرانی می شود که مقامات حکومت برای سرپوش گذاشتن بر بی‌لیاقتی خود و به هدف آن که بتوانند پول بیشتری از بیت المال به یغما ببرند استفاده از این واکسن احتمالاً خطرناک را تحمیل می کنند. عامل دیگری که در این ابراز نگرانی ها آمده است آن است که رژیم با این بهانه که خود مشغول ساخت واکسن است، خرید واکسن‌های مطمئنی که پس از دریافت مجوزهای علمی به بازار آمده شانه خالی کنند و ملت ایران بدون واکسن بماند و همچنان کشته دهد. یکی دیگر از موارد نگرانی آن است که مقامات حکومت در مورد منبع و منشأ این واکسن ادعایی اطلاعات نادرست و ضد و نقیضی می‌دهند. سپاهی حسین سلامی فرمانده سپاه پاسداران روز گذشته 3 شنبه گفت ما توانسته ایم به فرمول ساخت واکسن دست یابیم. ظاهراً از این سخنان چنین استنباط می شود که فرمول در داخل ایران و توسط دانشمندان محلی به دست آمده است. ولی حسن روحانی در سخنان روز گذشته اعتراف کرد که این فرمول از یک کشور خارجی گرفته شده است. روحانی نام آن کشور را نبرد ولی احتمال زیاد می رود که منظور او کشور چین بوده که واکسن ادعایی آن از جانب هیچ مرجع معتبر پزشکی و علمی در جهان مورد تایید قرار نگرفته است. اولین مورد ابتلا به یک ویروس جهش یافته و مسلی‌تر کرونا که قبلا در بریتانیا و چند کشور دیگر شناسایی شده بود در ایالت کلرادو آمریکا تایید شده است.
بیمار که در دهه 20 زندگیش در حال حاضر در قرنطینه به سر میبرد، او اخیراً سفر نرفته بود. مقام های ایالتی گفتند که برای شناسایی تماس های فرد آلوده و سایر موارد بالقوه ابتلا به این نمونه از ویروس تلاش میکنند. کارشناسان میگویند نمونه جهشی ویروس کرونا بسیار مستیتر از نمونه های قبلی است، اما لزوماً خطرناکتر نیست. مقام های بهداشت عمومی در آمریکا هفته پیش گفته بودند که به اعتقاد آنها ویروس جهشی در این کشور به گردش در آمده است. همزمان جو بایدن رئیس جمهوری منتخب آمریکا از عملیات توزیع واکسن کرونا تحت نظر دولت دونالد ترامپ انتقاد کرد و گفته که واکسیناسیون به کندی پیش می رود. جو بایدن گفت که عملیات واکسیناسیون بزرگترین چالش عملیاتی است که کشور تا کنون با آن روبرو بوده است. دولت ترامپ در نظر داشت تا پایان ماه دسامبر 20 میلیون نفر را واکسینه کند. یک منتخب کنگره آمریکا نیز به علت ابتلا به ویروس کرونا در آن کشور جان خود را از دست داد. کالیفرنیا و شهر لس آنجلس به ویژه آمار بالایی از ابتلا به ویروس کرونا و مرگ و میر ناشی از آن دیده می شود که سبب نگرانی شدید شده است. گفته می شود که واکسن کرونا در برابر ویروس جهشی کرونا نیز مؤثر و کارساز است. سازمان بهداشت جهانی در مورد ویروس جهشی کرونا در تماس مستقیم با بریتانیا است و بریتانیا برای استفاده از واکسن کرونا اکسفورد استرازنکا در کشور مجوز صادر کرد. این موضوع می تواند به کارزار ایمنسازی در بریتانیا و بازگشت مردم به زندگی عادی سرعت بخشد. وزیر بهداشت بریتانیا می گوید عرضه این واکسن از 4 ژانویه آغاز می شود و پخش آن در چند هفته اول سال جدید میلادی سرعت بخشیده می شود. بریتانیا 100 میلیون دوز به شرکت استرازنکا سفارش داده است که برای واکسیناسیون 50 میلیون نفر کافی است. تایید واکسن ساخت دانشگاه آکسفورد و شرکت داروسازی استرازنکا به معنای مؤثر و بی خطر بودن این واکسن است. این واکسن در 2 نوبت به فاصله 4 هفته تزریق می شود. گمان می رود با اعطای مجوز واکسن کرونا آکسفورد استرازنکا سرعت واکسیناسیون افزایش یابد، چرا که این واکسن ارزان و نگهداری آن آسان است. دولت آرژانتین هم واکسیناسیون علیه کرونا را با واکسن بحث برانگیز روسی آغاز کرده است. برخلاف واکسن فایزر بیونتک که به نگهداری در دمای زیر 70 درجه نیاز دارد، واکسن آکسفورد را می توان در درجه یخچال نگاه داشت. آشنایان امور اطلاعاتی به رادیو پیام اسرائیل گفتند تردیدی نیست که نمایش نظامی حقیرانه‌ای که روز گذشته سه‌شنبه در نوار غزه برگزار شد به دستور و تقاضای حکومت اسلامی ایران به مناسبت سالمرگ قاسم سلیمانی بوده و نشان می‌دهد که حماس دوباره به رژیم ایران نزدیک می‌شود. در چارچوب آنچه که حماس آن را رزمایش قدرتمندانه جبهه مقاومت علیه رژیم صهیونیستی نامید و روز گذشته در سراسر غزه برگزار شد، گروه‌هایی از افراد اونیفورم پوشیده به نمایش عملیات رزمی پرداختند و پرچم اسرائیل را آتش زدند. برای آنکه این نمایش جنبه یک رزمایش واقعی داشته باشد، آنها در برابر دوربین‌های تلویزیونی چند خمپاره به سوی هدفی که ظاهراً ماکت یک تانک اسرائیلی بود شلیک کردند. حماس برای آن که بیشترین بهره برداری سیاسی را از این نمایش داشته باشد، ده‌ها خبرنگار و فیلمبردار خارجی را نیز دعوت کرده بود. در چارچوب این عملیات، 2 پهپاد متعلق به سازمان‌های ترور نیز در آسمان پرواز داده شد و همچنین چند موشک به سوی دریا شلیک شد. تروریستی که چهره خود را به کلی پوشانده بود و یک تیربار کالاشنیکوف که در ایران کالاشنیکوف نامیده می شود به دست داشت،
تهدید کرده که اسرائیل را نابود می کنند. آشنایان امور اطلاعاتی در تایید این ارزیابی که نمایش دیروز به هزینه رژیم ایران برگزار گردید به دو دلیل آشکار نیز پرداخت. در چند نقطه شهر غزه تصاویر بزرگ قاسم سلیمانی روی بیلبوردها در مراکز عبور و مرور مردم نصب شده بود. همچنین نمایش قدرت نمایی دیروز با شرکت فعال گروه موسوم به جهاد اسلامی آزادی فلسطین برگزار گردید که توسط رژیم ایران برای رقابت با حماس برپا شده و همه هزینه های آن توسط رژیم ایران تامین می شود. حماس تاکنون کوشیده است جهاد اسلامی را در سایه نگاه دارد و این نخستین بار است که نمایش نظامی مشترک برگزار می شود. محمود الزهار که یکی از سران حماس محسوب می شود در این هفته در آستانه سالروز هلاکت قاسم سلیمانی با افشای مبلغ 22 میلیون دلاری که از رژیم ایران در سفر به تهران دریافت کرده بودند گفت که از آنجا که نمی توانستند چمدانهای بیشتری با خود حمل کنند به این مبلغ بسنده کردند، ولی رژیم ایران حاضر به پرداخت مبالغ بسیار بیشتری بود. هفته پیش گزارشی انتشار یافت که به موجب آن اسرائیل ده ها میلیون دلار پولی را که قرار بوده به دست حماس برسد شناسایی و مصادره کرده است، ولی اسرائیل نسبت به میزان درستی این گزارش واکنشی نشان نداده است. در نمایش نظامی حقیرانه غزه یک واحد از کماندوهای دریایی حماس نیز حضور داشتند که ظاهراً اسیر کردن یک سرباز اسرائیلی و انتقال او را نمایش می‌دادند. این نمایش در حالی برگزار شد که اهالی غزه با وخیم‌ترین وضع ابتلا به کرونا روبرو هستند و گروه حماس که بر آن سرزمین مسلط است برای رویارویی با آن به هیچ اقدام سودمندی دست نزده است. در پی پخش مصاحبه محمود الزهار یکی از سران گروه تروریستی حماس مبنی بر دریافت چمدان‌ها و کیف‌های حاوی 22 میلیون دلار پول نقد از قاسم سلیمانی، بسیاری از کاربران در شبکه‌های اجتماعی به اظهار نظر پرداختند و این موضوع موجی از واکنش‌های گسترده را در شبکه‌های اجتماعی با هشتگ چمدان دلار در پی داشته است. چند روز پیش این فرمانده گروه حماس در مصاحبه با شبکه تلویزیونی العالم وابسته به حکومت ایران به بیان خاطره‌ای از درخواست مالی خود از مقامات رژیم ایران در سفرش به تهران پرداخت و رسانه‌های حکومت ایران نیز در سالگرد کشته شدن قاسم سلیمانی یک کارزار تبلیغاتی در مورد این فرمانده سپاه به راه انداختند. اما سخنان این فرمانده گروه حماس به نظر می آید این کارزار را مختل کرده است. مسیح علی نژاد، خبرنگار، روزنامه نویس و فعال مدنی در حساب توییتری خود به کنایه خطاب به هواداران قاسم سلیمانی که او را سردار دلها می‌خوانند نوشت فریبتان دادند. سردار دلارها بود و نه سردار دلها. داریوش زند، روزنامه‌نگار و فعال حقوق بشر در ایران نیز نوشت این 22 میلیون دلاری که قاسم سلیمانی با کیف و چمدان به حماس داده بود از همان چاه نفتی تأمین شده بود که کارگر بیچاره‌ای به نام عمران روشنی مقدم از سر فقر و وضع بد معیشت و عدم دریافت حقوق خودش را با آن حلاویز کرد و جان باخت. و به عنوان آخرین مطلب بخش نخست این مجموعه خبری، در جدالی که بر سر بودجه سال آینده ایران بین قالیباف و روحانی جریان دارد، معلوم می شود که دولت دو سوم از بودجه پیشنهادی را کسری دارد.
حسن روحانی قسم می‌خورد که قصد ندارد این کسری را با چاب اسکناس تامین کند، زیرا خود می‌داند که چنین کاری نرخ کالاها را سر به فلک خواهد رساند. او می‌گوید که این کسری مورد نیاز را از مردم قرض می‌گیرد و تعهد می‌کند به آنها بازگرداند. اولاً مردم از کجا پول دارند به دولت قرض بدهند؟ دوماً که دولت روحانی 6 ماه دیگر عمرش به پایان می‌رسد و چمدانش را بر می‌دارد و از صحنه خارج می‌شود. این قول امروز او چه تعهدی برای رئیس جمهوری آینده ایجاد خواهد کرد؟ وانگهی دولتی که امروز درآمد ندارد و می‌خواهد از مردم پول قرض کند، فردا از کجا درآمد خواهد داشت که پول مردم را با بهره آن بازگرداند؟ یادشان رفت که چند ماه پیش نیز اوراق قرضه چاپ کردند و مورد استقبال مردم قرار نگرفت؟ از کجا آقای روحانی اطمینان دارد که مردم این بار حاضر به خرید اوراق قرضه باشند و ذخیره ناچیز خود را به دست باد بسپارند؟ حسن روحانی ادعا کرد که از چاپ اسکناس‌های بدون پشتوانه دست برمی‌دارد و کسی بودجه را از مردم قرض می‌گیرد و تعهد می‌کند که به آنان بازگردانده است. حسن روحانی در سخنان امروز خود گفت دولت او از بانک مرکزی قرض نگرفته و به جای آن اوراق قرضه چاپ کرده است. وی افزود دولت اوراق قرضه را جایگزین پول نقد کرده و با فروش این اوراق از مردم قرض گرفته و به آنان پس می‌دهد. حسن روحانی تأکید کرد اوراق در کشور ارزش نداشت و سود و اصلان معلوم نبود، اما ما کاری کردیم که اوراق امروز عین پول می‌ماند. وی ادعا کرد ما در این سالهای سخت 1 قران از بانک مرکزی قرض نگرفتیم. 1 مقدار پول به طور معمول در بودجه می آید و در آخر سال تصفیه می کنیم. با توجه به اینکه دولت حسن روحانی 6 ماه دیگر به پایان عمر خود می رسد، معلوم نیست که رئیس جمهور آینده ایران به این تعهد وفادار باشد و بتواند یا حاضر شود پول مردم را به آنها بازگرداند. سخنان حسن روحانی هنگامی عنوان می شود که نقدینگی از ابتدای کار دولت وی تا کنون از حدود 492 هزار میلیارد تومان به 2700 میلیارد تومان رسیده و 4.5 برابر شده است. عمده‌ترین رشد نقدینگی کسری بودجه دولت ها و جبران آن از طریق بانک مرکزی و روش‌های دیگر است. حسن روحانی هم که این با تأکید بر برنامه دولت برای فروش 2.3 میلیون بشکه نفت گفت ایجاد 2 قطبی در این باره به مصلحت نیست. دولت در بودجه سال 1400 فروش 2.3 میلیون بشکه نفت را پیشبینی کرده است، اما تعدادی از نمایندگان مجلس معتقدند که امکان فروش این میزان نفت وجود ندارد. آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل متحد به مناسبت سال نو میلادی پیامی از امید و التیام را برای 100 میلیون مردم آسیب دیده از همگیری کووید 19 در سراسر جهان منتشر کرد. در این پیام گوترش اندوه خود را از مشقات ناشی از این همگیری قرن پنهان نکرده است. او سال 2020 را سال آزمون‌ها، تراژدی‌ها و اشک‌ها توصیف می‌کند، سالی که همچنان با ادامه گسترش کووید 19 قربانی می‌گیرد. به گفته دبیر کل سازمان ملل متحد این همه‌گیری سبب شده است که فقر، نابرابری و گرسنگی به سطوحی تازه افزایش پیدا کند. آنتونیو گوترش تأکید کرده است که تغییرات اقلیمی و همه‌گیری ویروس کرونا بحران‌هایی نیستند که به سادگی بتوان بر آنها چیره شد. او گفته است که این مهم
مستلزم کاری عظیم، تعهد و فراتر از آن تمایل همه مردم به تلاش به سوی هدفی مشترک است. گوترش می افزاید سال 2021 در صورت همکاری مردم با همدیگر می تواند سال التیام شکاف هایی باشد که در اثر این عفونت مرگبار و اقتصادهای ویران عمیق‌تر شد. او می گوید بهترین آرزوی سال نو برای 2021 التیام یافتن سیاره ماست. اسرائیل از ورود یک آمریکایی که به جرم جاسوسی به سود اسرائیل مدت 30 سال در زندان بود همانند یک قهرمان استقبال کرد و شخص نخست وزیر به فرودگاه رفت تا هنگام پایین آمدن او از پلکان هواپیما سند شهروندی اسرائیل را به او تقدیم کند. جوناتان پولارد در گذشته یکی از کارمندان شاخه های نظامی و اطلاعاتی در دولت آمریکا بود که حاضر شد این اطلاعات را به اسرائیل منتقل سازد. او بعدها به خبرنگاران گفت که انگیزه اصلی او از این کار کمک به تأمین امنیت اسرائیل بود که در دولت آن هنگام آمریکا مورد حمایت کافی قرار نداشت. پولارد در حالی که ماموران امنیتی ایالات متحده در تعقیبش بودند، قصد پناهندگی در سفارت اسرائیل را داشت ولی پیش از آن دستگیر شد و در یک محاکمه طولانی به حبس ابد محکوم گردید. او 5 سال پیش با گذراندن 30 سال از دوران محکومیت خود آزاد گردید. ولی در مدت 5 سال اخیر همچنان با محدودیت‌های شدید روبرو بود که آزادی او را به یک حبس خانگی مبدل ساخته بود. اسرائیل در طول 30 سال بیشترین توان خود را به کار برد تا رؤسای جمهوری ایالات متحده را راضی کند پولارد را مورد بخشودگی قرار دهند. ولی به علت مخالفت شدید FBI، سرویس امنیت داخلی ایالات متحده، بارها این درخواست رد شد و بالاخره با گذشت 30 سال حکم آزادی او صادر گردید. ولی در همین 5 سالی که از آزادی او می‌گذشت، زنجیر الکترونی به پا داشت و نمی‌توانست در ساعات شب از خانه خارج شود و یا از اینترنت استفاده کند. در این مدت نیز درخواست‌های مکرر او و دولت اورشلیم برای اعطای اجازه مهاجرت به وی رد شد تا بالاخره پرزیدنت ترامپ در آخرین هفته‌های زمامداری همه محدودیت‌ها را لغو کرد و به جوناتان پولارد و همسرش که به بیماری سرطان مبتلا می‌باشد اجازه داد به اسرائیل مهاجرت کنند. بنیامین نتانیاهو که در ساعات اولیه بامداد به استقبال پولارد به فرودگاه رفته بود، همراه با وی نیایش سپاسگزاری از پروردگار را به عمل آورد و کارت شهروندی اسرائیل را به وی اعطا کرد. پولارد در سخنان تشکرآمیز خود گفت که در طول 30 سال زندان همیشه دعا می‌کرده که به سرزمین اجدادی خود اسرائیل مهاجرت کند. خانم نیتسانا درشان، حقوقدان اسرائیلی زاده شیراز که سالیان دراز برای آزادی جوناتان پولارد تلاش می‌کرد، به خبرنگاران گفت که شرایط زندان پولارد در ایالات متحده شرم‌آور بود و او زیر شدیدترین فشارهای روانی قرار داشت و با محرومیت‌های زیادی در زندان روبرو بود. محمد جواد ظریف، وزیر خارجه حکومت ایران، در یک گفتگوی تلفنی با همتای قطری خود گفت مسئول عواقب و پیامدهای هر گونه ماجراجویی احتمالی بر عهده آمریکا خواهد بود. به گزارش خبرگزاری تسنیم، ظریف و محمد بن عبدالرحمن آل ثانی، معاون نخست وزیر و وزیر خارجه قطر، در گفتگوی تلفنی درباره آخرین مسائل روابط دو جانبه و تحولات منطقه‌ای گفتگو کردند. بدین سان از یک طرف حسن روحانی ایالات متحده آمریکا را به انتقام‌جویی تهدید می‌کند و از سوی دیگر ظریف می‌گوید که اگر درگیری رخ دهد مسئولیت آن متوجه ایالات متحده آمریکا خواهد بود. وزیر خارجه حکومت ایران ضمن اشاره به برخی تحولات مشکوک و آنکه او شیطنت‌های
ایالات متحده در منطقه نامید، تأکید کرد مسئولیت عواقب هر گونه ماجراجویی بر عهده واشنگتن است. نازنین زاغری در نوروز 95 برای دیدار با خانوادش به ایران رفت، اما در هنگام بازگشت به بریتانیا بازداشت و به اتهام جاسوسی به 5 سال زندان محکوم شد، اتهامی که او از اساس آن را رد می کند. وزارت امور خارجه بریتانیا اتهام کوتاهی در تلاش برای آزادی دو تابعیتی های بازداشتی در ایران را رد کرده است. جرمی هانت وزیر خارجه پیشین بریتانیا در مورد بازداشت ایرانیان دو تابعیتی در ایران گفته است که به دلیل ضعف دولت بریتانیا در اقدامات بیشتر برای محافظت از آنان که به عنوان گروگان در ایران نگاه داشته شدند، بریتانیا کشوری ضعیف به نظر می رسد و موقعیت جهانی خود را از دست خواهد داد. او اولین عضو سابق دولت محافظه‌کار است که گفته است بریتانیا باید برای پرداخت بدهی 400 میلیون پوندی به ایران راهی پیدا کند و دولت بوریس جانسون را متهم کرده است که برای یافتن راهی برای این منظور بدون نقض تحریم‌های آمریکا علیه ایران تعلل می‌کند. بدهی بریتانیا به ایران به طور رسمی به عنوان یک موضوع جداگانه در نظر گرفته می‌شود، اما باور عمومی بر این است که این بدهی انگیزه اصلی بازداشت و ادامه اجرای احکام انوشه آشوری و نازنین زاغری ردکلیف، دو شهروند بریتانیا ایرانی و محکومیت یک شهروند دو تابعیتی دیگر به 8 سال حبس در جمهوری اسلامی ایران است. حکم اخیر به اجرا هنوز در نیامده است. جرمی هان ناکامی در حمایت از زندانیان دو تابعیتی بریتانیا را گفت که بریتانیا ضعف نشان می‌دهد. در واکنش به این خبر وزارت خارجه بریتانیا گفته است که دولت به طور خستگی ناپذیر برای حمایت از شهروندان این کشور در سراسر جهان تلاش می‌کند و افزوده است که ما همه تلاش خود را برای کمک به آزادی کامل و فوری نازنین و تمام شهروندان دو تابعیتی بریتانیا که به طور خودسرانه در ایران بازداشت شدند به کار میگیریم تا بتوانند به سلامت به خانواده خود بازگردند. این اعلامیه میافزاید وزارت امور خارجه بریتانیا به طور منظم با خانواده خانم زاغری ردکلیف مانند سایر شهروندان دو تابعیتی که در ایران به طور خودسرانه بازداشت هستند در تماس است و از آنها پشتیبانی گسترده به عمل می آورد. وزارت خارجه گفته است که بوریس جانسون این موضوع را مستقیما با حسن روحانی مطرح کرده و آخرین بار هم وزیر امور خارجه بریتانیا در روز 13 دسامبر این موضوع را با وزیر خارجه جمهوری اسلامی مطرح کرده است. با نزدیک شدن سالروز هلاکت قاسم سلیمانی توسط ارتش ایالات متحده، حسن روحانی امروز چهارشنبه در سخنان تهدید کرد که رژیم انتقام خون او را خواهد گرفت و ادعا کرد که تنها ایالات متحده نبود که این سوء قصد را طراحی و اجرا کرد، بلکه کشورهای دیگری نیز در این زمینه با ایالات متحده همکاری کردند. روحانی که در جلسه هفتگی هیئت دولت سخن می گفت، از کشورهایی که به ادعای او در طراحی این سوء قصد سهیم بوده اند به صراحت نام نبرد، ولی آنچه را که رژیم صهیونیستی نامید در شمار مسئولان معرفی کرد. در گزارش‌های پیشین گفته شده بود که عواملی در داخل سپاه پاسداران و همچنین اعضای کلیدی در شماری از گروه‌های تروریستی شیعه عراقی که از رژیم ایران تغذیه می‌شوند اطلاعات دقیقی به ایالات متحده داده بودند که بر اساس آنها توانست دقایقی پس از آنکه کاروان اتومبیل‌های قاسم سلیمانی و مهدی المهندس از فرودگاه بین‌المللی بغداد خارج شدند، پهپادهای آمریکایی با شلیک موشک‌های نقطه‌زن آنها را نابود کردند. حسن روحانی قاسم سلیمانی را یک قهرمان ملی توصیف کرد و این در حالی که سلیمانی سرکرده سپاه قدس حکومت بود که مأموریت داشت کشورهای منطقه را به مستعمره ی رژیم ایران
مبدل سازد. آخوند حسن نصرالله سرکرده حزب الله لبنان هفته پیش در تجلیل از سلیمانی فاش ساخت که او مدت یک سال تمام اجاره خانه 200,000 شیعه را که خانه های آنها در بیروت در جریان جنگ 33 روزه با اسرائیل ویران شده بود تامین کرد. البته سلیمانی این مبلغ را به دستور خامنه ای و از بیت المال ملت ایران به حزب الله منتقل ساخت. علاوه بر این رژیم ایران مبلغ 500 میلیون دلار نیز بابت بازسازی ساختمان‌های ویران شده به حزب الله پرداخت کرد. در روزهای اخیر بود که یکی از سرکردگان حماس نیز فاش ساخت که در سفر به ایران قاسم سلیمانی چمدان‌های آنها را پر از دلار آمریکایی کرد و در مجموع 22 میلیون تومان از پول ملت ایران را به حماس داد. البته این اقدام نیز به دستور خامنه‌ای بود و از خزانه مردم ایران پرداخت گردید. روحانی در سخنان امروز خود نه تنها سلیمانی را قهرمان ملی لقب داد، بلکه تأکید کرد که این افتخار به گروه خاصی مربوط نمی شود، بلکه متعلق به همه مردم ایران است. اشاره روحانی به این واقعیت بود که سپاه پاسداران قاسم سلیمانی را یکی از دستاوردهای خود دانسته و او را وسیله‌ای برای افزایش اهمیت خود قرار داده بود. روحانی در سخنان خود در رابطه با شیوه انتقام رژیم ایران نسبت به هلاکت سلیمانی گفت: به همان نسبت که آمریکا دست سلیمانی را از بدنش جدا کرد، ما هم آمریکا را از عراق و منطقه بیرون می‌کنیم. نخست وزیر عراق و گروه‌هایی از سازمان‌های شیعه در عراق و از جمله سازمان آخوند مقتدا صدر از رژیم ایران خواستند که خاک عراق را به صحنه انتقامگیری از آمریکا مبدل نسازد. ایل قاآنی فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران شاخه برونمرزی سپاه در نشست غیرعلنی مجلس در سالگرد به حرکت رسیدن قاسم سلیمانی، مقامات آمریکایی از جمله دونالد ترامپ و دیگر مقامات ایالات متحده از جمله وزیران خارجه و دفاع و رئیس سازمان CIA را تهدید به قتل کرده است. اسماعیل قاآنی فرمانده سپاه تروریستی قدس در نشست غیرعلنی مجلس گفت: آنان باید سبک زندگی مخفی سلمان رشدی را یاد بگیرند، چرا که جمهوری اسلامی انتقام قاسم سلیمانی را خواهد گرفت. سلمان رشدی نویسنده بریتانیایی به دلیل صدور فتوای قتل او توسط روح الله خمینی بنیانگذار حکومت کنونی سالها زندگی مخفیانه داشت. فرمانده نیروی سپاه قدس همچنین گفته است: آمریکایی‌ها تاکنون هم سیلی سخت‌افزاری خورده‌اند و هم سیلی نرم‌افزاری. وی توضیح بیشتری در این باره نداد و افزود که هدف اصلی ما انتقام کشته شدن قاسم سلیمانی و خروج نیروهای آمریکایی از منطقه است. در سالگرد به هلاکت رسیدن قاسم سلیمانی، مقامات رژیم ایران اظهارات و سخنانی را درباره انتقام از کشته شدن او بیان کردند. سازمان گزارشگران بدون مرز در گزارش سالانه خود با اشاره به فرمانده اعدام روح الله زم، ایران را به عنوان کشوری با بالاترین آمار روزنامه نگاران به قتل رسیده در نیم قرن گذشته معرفی کرد. سازمان گزارشگران بدون مرز در گزارش سالانه خود اعلام کرد که اعدام روح الله زم، مدیر کانال تلگرامی آمد نیوز، سابقه ایران به عنوان کشوری با بالاترین آمار روزنامه نگاران به قتل رسیده را تایید می‌کند. گزارشگران بدون مرز پیشتر نیز صدور حکم اعدام برای روح الله زم را غیر قابل قبول و روند رسیدگی قضایی به پرونده او را ناعادلانه خوانده بود. این سازمان پیشتر همچنین از قاضی صلواتی که ریاست دادگاه روح الله زم را بر عهده داشته با عنوان جلاد روزنامه نگاران و وب نگاران یاد کرده بود. این نهاد مستقر در فرانسه در گزارش سالانه خود همچنین
از کشته شدن 50 روزنامه نگار و فعال رسانه‌ای در دنیا در سال جاری میلادی خبر داده است. بر همین اساس بیشتر قتل‌های یاد شده در کشورهای اتفاق افتاده است که شرایط جنگی بر آنها حاکم نیست. این سازمان در گزارش سالانه خود می افزاید آمار قتل‌های 2020 حاکی از افزایش سوء قصد به خبرنگاران است که در مورد جرائم سازمان یافته فساد یا مسائل زیست محیطی تحقیق می کنند. در بخش دیگری از این گزارش آمده است مکزیک، هند و پاکستان جزو بدترین و ناامن‌ترین کشورها برای فعالیت حرفه‌ای روزنامه نگاران در سال 2020 بودند. گزارشگران بدون مرز که از سال 1995 اطلاعات سالانه خشونت علیه روزنامه نگاران در سراسر جهان را جمع‌آوری می‌کند، تصریح کرده است که تاکنون هیچ یک از قاتلان روزنامه نگاران در این کشورها مجازات نشدند. بر اساس گزارش این سازمان 84% از روزنامه نگاران کشته شده در سال 2020 به خاطر کارهای تحقیقی روزنامه نگاری خود و آمدانه هدف قرار گرفتند، در حالی که آمار مشابه سال گذشته 63% بوده است. کمیته حفاظت از روزنامه نگاران نیز در گزارش سالانه خود که هفته پیش منتشر شد به افزایش 2 برابری قتل روزنامه نگاران در سراسر جهان اشاره کرده است. مجموعه فعالان حقوق بشر در ایران نیز گزارش داده است که در سال 2020 تا کنون دست کم 236 نفر در ایران اعدام شدند. به گزارش هرانا سایت خبری این مجموعه، بیش از 70% از این اعدام ها به صورت مخفیانه اجرا شده است. در حالی که اعلام شد حسن روحانی و قالیباف در مورد لایحه بودجه به نخستین مرحله از توافق رسیدند، عده‌ای از نمایندگان مجلس از حسن روحانی به دستگاه قضایی شکایت کردند. حسین علی حاجی دلیگانی عضو هیئت رئیسی مجلس دلیل شکایت نمایندگان از حسن روحانی به دستگاه قضایی را اجرا نشدن برخی از بندهای قوانین بودجه در سالهای 93 تا 98 و همچنین انحراف در اجرای برخی از دیگر بندها اعلام شده است. به گفته حاجی دلیگانی، شکایت عده‌ای از نمایندگان از حسن روحانی به قوه قضاییه به دلیل نقص و استنکاف از قانون بوده است. بر اساس متن این شکایت 234 مورد اعلامی تنفس و استنکاف از تکالیف و احکام قوانین بودجه سنواتی متوجه حسن روحانی است. پیش از این طرح تعدادی از نمایندگان برای استیضاح حسن روحانی با مخالفت‌های علی خامنه‌ای منتفی شده بود. در حال حاضر به گفته منابع خبری میان حسن روحانی با قالیباف و رئیس دستگاه قضایی اختلافات عمیقی بروز کرده است و برخی نمایندگان با اشاره قالیباف به ارائه شکایت علیه حسن روحانی مبادرت می‌ورزند. متن کامل و مشروع این گزارش‌ها و خبرهای دیگری را درباره ایران، اسرائیل و اموری که به هر دو کشور مربوط می‌شود، می‌توانید در وبسایت رادیو پیام اسرائیل به نشانی radis.org مطالعه کنید. پیش از خداحافظی با شما یادآوری می‌کنیم که تلویزیون ایران آریایی که بازتاب دهنده آرمان‌های ملی ایرانیان است و در راه آزادی این سرزمین پیکار می‌کند، هر روز برنامه خبری ما را 3 بار در ساعات مختلف پخش می‌کند که نخستین آن ساعت 8 بامداد به وقت کالیفرنیا می‌باشد. برنامه خبری ما را در هر لحظه از شبانه روز که مایل باشید می توانید از طریق تلفن همراه خود و یا اینترنت بشنوید. توصیه می کنیم اپلیکیشن ما را در تلفن دستی خود نصب کنید تا هر روز با فشار یک دکمه بتوانید برنامه ما را گوش کنید. برای نصب اپلیکیشن ما وارد اپ استور تلفن دستی خود شوید و به فارسی یا به خط انگلیسی بنویسید رادیو
پیام اسرائیل. همچنین صدای ما را در همه شبکه‌های اجتماعی از فیسبوک تا توییتر و از تلگرام تا اینستاگرام می توانید بشنوید. نشانی وبسایت ما از این قرار است: radis.org. نشانی ما به خط لاتین این گونه نوشته می شود: RADIS. تکرار می کنم: RADIS. پاینده ایران، جاوید اسرائیل.